موقعیت که تو عربی سوم داریم درس به صلاح سعی معتل و کلن به صلاح مثال اجوف و درس دوم که ناقصه. ببینید کلن طریقه تفکر ما خیلی مهمه. یعنی چی؟ مثلا ما تو فعل مثال اشتباهی که داریم از جانب بچه ها اینه، مثلا فعل فرض کن وعده رو بهت میده، میگه امر بساز. ببین تیکه گوش کنی، از خود درس مهمتره. وعده رو میگه، میگه امر بساز. شاگرد میاد وعده رو امر میکنه، میگه مگه چیکار باید بکنه؟ خب وعده که امر نمیشه که، وعده فعل ماضیه. ببین اینجا باید تو ذهن بپرورونی، من امر رو از چی به دست میارم؟ از روی مضارع. پس من باید اول وعده رو، ببین این ترتیب رو تو ذهنت اگر بری هیچ وقت الهال اشتباه نمی کنی. میگه آقا من وعده رو باید اول مضارعش کنم، حالا مضارع کردم، بعد ببرم تو اون صیغه ای که میخواد، بودم تو سیغه، بعد امرش رو مثلا بسازم و الهالش انجام بدم. ببینید اون ترتیبه، مثلا همه میدونن امر رو مضارع به دست میارن، خب ولی مشکلی که موقع انجام دادن اینو انجام نمیدن. یعنی شما همون دانش خودتو قبل از اینکه سریع بنویسی، یکی از کارهایی که شما که بچه‌ها میکنن عجله کردنه. عجله نکنی، بیای روند رو تو ذهنت فکر کنی که آقا من چه چیزی رو از چه چیزی باید بسازم. اون روند رو اگر طی کنی اشتباه وجود نمیادش. حالا من اول قواعد رو درس میدم برات، بعد از اومد که میرم تو تمرین ها همه حرفایی که به زدم رو نگاه کن، اینو عادت کن، یاد بگیر، از من الگو برداری کن، ببین روند کاری که برات میکنم چیه، همون روند و طرز تفکر رو تو هم انجام بدی بهترین نصیحت من. دست اول الهاله فعل مثال و اجوفمون. ببینید از نظر تعریف اول ما فعل رو به دو دسته تقسیم میکنیم. فعل معتل میگیم آقا به فعلی میگیم که به قول معروف حروف عله واو و یه و الف رو داشته باشه، که در اصل الف به عنوان حرف عله حساب میشه، ولی یاد باشه ما مثلا میگوتیم اجوف واوی، اجوف یایی، اجوف الفی ما این شکل نداشتیم. تو ادامه خواهیم گفت ما اگر قاله و باعه رو میگیم فعل معتل الف رو حرف عله حساب میکنیم، درسته، به خاطر که قاله قوله بوده، با هم چی بوده؟ بیعه بوده. یعنی حرف الف حرف عله هست، ولی همیشه واو و یه با عنوان ریشه حساب میشه. حالا فعلی که حروف عله جزوشون نباشه، جزو حروف اصلیشون، رو ما بهش میگیم فعل چی؟ صحیح. این صحیح خودش به سه دسته تقسیم میشه. اولین فعل، فعل محموز، فعلی که در ریشه غمزه داشته باشه، در ریشه. خب نگه مثلا انزله رو تو آزمون بنویسی محموزا، انزله سرفرسی چیه؟ نزله است. نزله جد فعلای سالمه که تو حالا بخش سوم اینجا خواهیم گفتش. ما با ریشه کلمات کار داریم. محموز اگر همزه حرف اولش باشه میگیم محموز الفا. کلا فعل از نظر ریشه به سه دسته میشد دیگه، فاعل فعل، عین الفعل، لام الفعل. حرف اولش همزه داشته باشه میگیم محموز الفا، مثل امره و به اصطلاح امنه داریم تو قرآن. میگه یا ایها الذین آمنو، آمنو درست بوده چی؟ امنو که ادغام دو تا همزه داشته شده آمنو، آمنو که امنو بوده سرفرضی چی بوده؟ امنه. پس امنه الان فعل چیه؟ محموزه. محموز العین، محموز العین حرف دومش، این به ترتیب دیگه، حرف دومش همزه داره، مثل چی؟ مثل سأله و رعیه. حتی رعیه جز استثناءاتمونه، مخصوصا گذاشتیمش فعلی که هم همزه داره هم حرف عله داره ها. حرف عله آخرش بود فعل ناقص میگفتیم، یعنی هم محموز هم ناقصه. و محموز اللام فعلی که حرف آخرش حرف عله داره، مثل قرعه که کلمه قرائت کردن داریم ازش، یا فعل زوعه. اما فعل مضاعف چه فعلیه؟ گهت دو سه سال پیش سالمون رو گذاشتیم سال همت مضاعف، اگه یادت باشه. خب همت مضاعف یعنی چی؟ یعنی دو برابر اضافه باید همت کنی. اینجا هم همینطوره. مضاعف یعنی دوبله، یعنی فعلی که در ریشه دو تا حرف تکراری داشته باشه، مال خودش باشه، نه اینکه دوباره بری یا نزله رو که ریشش نزله است تکراری نداره بزنی مضاعفات تو ریشه. مثل چی؟ اگر دو تا حرف کنار هم باشه،
مثل یوهبا که ریشش حببه است، یا شدده یا شدو مثلا فعلمونه، بهش میگیم مضاف مقرون، یعنی قرین و نزدیک به هم، دو تا حرف کنار هم باشه. اگر فاصله باشه بین دو تا حرف تکراری مثل اینا، بهش میگیم مضاف چی؟ مفروغ. پس فعلی که دو تا از حرفاشون در ریشه تکراری باشه. حالا اگر فعلی حرف الا نداشت میشه صحیح. حالا حمزه داشته باشه محموزه، تکراری داشته باشه مضافه. حالا اومدیم فعلی مثل این سه تا فعل کتبه، جلسه، نزله، حرف ال نداشت، حمزه و حرف تکراری هم نداشت، میگیم اون فعل سالمه. سالمه پس حرف فعلی که حرف ال نداشته باشه، حمزه و حرف تکراری هم نداشته باشه، میشه فعلشی سالم. اما فعل معتل، ببین معتل در اصل لغتی یعنی کی؟ یعنی مریض. فعل معتل یعنی فعلی که مریضه، مشکل تلفظی داره. مریض چی میگه همیشه؟ مریض میگه وای مردم. مریض میگه وای. فعلی که این سه تا حرف و جز حروف اصلیش داشته باشه میشه چی؟ میشه فعل معتل. خب اگر این حرف اولش باشه میگیم فعل مثال، حرفای اولشونه. نمیخواد دونه دونه حفظ کنی، همین به ترتیب بگو مثال، عجف، ناقص، اول، دوم، سوم. و عده و وصله رو میگیم مثال واوی، یقینا مثال یایی. عجف دومیشه، مثل قاله و ساره که گفتیم قوله و چی بوده؟ سیره بوده. ناقص هم سومی شد دیگه، مثل دعوه و شکوه که ناقص واوی هن و مثل کفیه ناقص یایی. اما بریم سراغ قواعدمون. حالا علال یعنی چی؟ لغت علال یعنی سالم کردن یک بیمار است. ما علال میکنیم یعنی چی؟ یعنی فعلی که مریض بود رو درستش میکنیم، سالمش میکنیم، راحت تلفظ بشه. حالا برای این راحت تلفظ یا حرف علال رو تبدیل میکنیم، تبدیل کنیم میگیم علال به قلب، قلب یعنی تبدیل کردن، تعویض کردن. ساکن کنیم میگیم علال به اسکان، حذفش کنیم میگیم علال به حذف. تو فعل مثال ما یه علال بیشتر نداریم، اونم فقط تو مضارعشه، ماضیش اصلا علال نداره. یعنی به تو گفتن وعده رو صرف کن، انگار داری ذهبه رو صرف میکنی، میگفتی ذهب و ذهب و ذهب و الاخر، اینجا میگی وعده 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 و الاخر. تو مضارعش فقط یه علال داریم، اونم علال به حذفه. حالا چرا؟ اینو حفظش کن. هرگاه مثال واوی رو مضارع بکنیم حرف واوش چی میشه؟ حذف میشه. الان وصله رو ماضیه دیگه، ماضیه مثلا مثال واوی هم است، میگه مضارعش کن. این حرکت چیه؟ این حرکتی که داخل پرانتز تو علال بهت میدن حرکت عین الفعل وسط فعل مضارع است. تو عجف و اینا هم داریم، همه جا داریمش. یا تو عجف تو ماضی هم که میدن وقتی حرف فعل حذف میشه یه حرکت میاد قبلش، یعنی اولش مثلا با او شروع میشه، یعنی میره به عوض یفعل میشه یفسل. تو به این قاعده حرف واو رو حذف کن، فقط این واو حذف میشه، میشه چی؟ میشه یسل دیگه. ببین همون حرفی که اونجا بهت زدم، هر بلایی میخوای سرش بیاری اول باید این ترتیبو بری. ما مشکل اینه، میگه وصله رو امرش کن، شاید وصله رو امر میسازه. بابا وصله که ماضی امر نمیشه که، تا اولت مضارعشو به دست بیاری. الان مثلا فرض کن من به تو میگم صیغه للمخاطب، اول مخاطبشو میسازی، میگی یسلو مخاطبش میشه تسلو، حالا امرشو بساز. تشو ور میدارم. متوجه مشکلی که ما داریم اینه که امر تسلو میشه سل، بچه تو آزمون مینویسن اسل، عادت کردی ترو که ور میداری حمزه میاد. عزیز دلم حمزه رو ما تو امر زمانی میآوردیم که وقتی که ترو ورداریم فعل خونده نشه. اگر میبینی امر تذهب و میشه اذهب، چون ته تذهب رو که ورداری ز ساکنه، حمزه باید بیادش. ما اصلا در مثال عجب اصلا لازم نداریم همچین داستانی رو، به خاطر که ترو که ور میداریم خونده میشه فعل، پس حمزه رو نیار اصلا تو مثال عجب. تسلو تش رو ور میداریم آخر فعل مجزوم میشه، سل سل میشه فعل امرمونه. فصل